همش مسیر میکشه منو به یک سری فعل‌ها و انجام اون فعل‌ها. کلن علاقه به رنگ و آمیزش رنگ به وجد میاره و منو یه ذره از دنیای واقعی و دنیای حقیقی که روی زمین و بیرون این خونه و یه ذره جدا میکنه. میرم توی فانتزی و این خالی شدن مغزم یا به عبارتی ناخودآگاهم منو میکشونه توی نقاشی کشیدن. من بردیان مرادی هستم، نقاش و طراح پارچه و لباس. رنگ احساسات من رو تفکیک میکنه تا حدی که این الان داره میبره به تاریکی، این منو میبره به روشنایی، این منو خوشحال میکنه، این منو ناراحت میکنه. مثلا باید برم توی اون دیپنس، الان بیام تو قله وایسم. واسه همینم هیچ گونه ابایی ندارم از به کار بردنشون توی زندگیم، توی لباس پوشیدنم. همه چیز داره یه جوری تو رو میکشه به این که اوکی تفکیک کن، تو یک شاید قرار ربات بشی. اون جهان طبیعتگرایی که در انسان وجود داره هی گهگداری حذف میشه و خب به هر حال انگار یک جنگی ما بین این حذف شدگی رنگ و حذف نشدنش. به قولی ربات نبودن برای من با رنگی کردن و رنگی شدن و رنگی پوشیدن توأم میشه. انگار تعیین رشته کردم با نقاشی که میخوام وارد هنر بشم و در این حال تعیین رشتم رفتم تو سال اول هنر که انگار فشن بوده برام. انگار به واسطه اون فشن من تونستم هی سال به سال خودم رو سوق بدم به جلو به هنر. یک خلأی رو در پیرامون و جهان اطرافم و شهرم دیدم، اونم خلأ رنگ در فشن. اومدم گفتم اوکی این شهر تهران، اصلا کشور ایران، کره زمین، این اگه بخواد بشه بوم نقاشی تو، این لباس ها هم اگر بشن رنگامیزی تو، رنگ تو، متریالی که نیاز داری برای نقاشی، اون شهر تو شده بوم نقاشی تو. و این رنگایی هم که تو داری گذاشتی، آدما هم دارن بهت کمک میکنن توی شهر حرکت میکنن، انگار دارن دست توئه که داره این نقاشی رو توی شهر میکشه. چالش اینو داشتم که اوکی چجوری بقبولونیم رنگی بودن رو به جامعه، جسارت پوشش رو دادن به جامعه یک کاری بسیار سخت. توی نقاشی انگار ساده تر میشه، توی نقاشی انگار پذیراتر میشن، انگار دوست دارن ببینن تا بپوشن. برداشت خودم و همینطور گذاشت خودم یک فلسفه ای رو پیروی میکنه که خودم دقیق نمیدونم اون فلسفه چیه. بیشتر هی سوال و جوابه، سوال و جواب با بومه، بی‌پروا گذاشتن رنگ و لکه و خط و همینجوری هی دنبال کردن اینا، سر نخ رو پیدا کردن و جوابهایی که میگیرم و همینجوری هی جلو میبرم تا اینکه برسم به اون جواب قاطع، به اون فرمی که میخوام. و در اصل
اینی که من بتونم ذهنم رو خالی بکنم روی یک صفحه‌ای برام یک امتیازیه که این امتیاز رو من انگار تونستم به دست بیارم و باهاش تعامل کنم، باهاش زندگی رو ببرم جلو و در این حال صحبتم رو، فکرم رو، ناخودآگاهم رو به دیگران به یک طریقی دارم نشون میدم. این منو ترغیب میکنه که هی نقاشی بکشم. آزاد نقاشی کشیدن یعنی رها نقاشی کشیدن، رها پرتاب کردن، رها جواب گرفتن، رها زندگی کردن، بی پروا رفتن جلو، در عین حال مراقب خود بودن. من حتی یه جاهای مراقب خودمم که رنگی نشم، لباسم رنگی نشه، در این حال دارم تو رنگ غلط میزنم و تماما هم هی دارم رنگی میشم اون جاهای مشخص بدنم و همش در حال پریدن رو بومم. انگار من هم میشم همون رنگ، من هم میپرم توش، یعنی میرم به جزء اون بوم میرسم و همون جوری که رنگ رو پرت میکنم خودم رو هم پرت میکنم، یعنی ذهنم رو پرت میکنم توش. تعهدیه که من حتی نمیدونم چرا این تعهد رو دارم به هنر که مثلا من باید یک اخلاق مداری هایی رو برای خودم، یک سلسله قوانینی رو برای خودم بتراشم بذارم که هر چیزی رو نپرونم توش، چون ممکنه آیده بدی داشته باشه. قراره اومدیم اینجا که سالم کنیم، که بریم توی اون روحیه سازندگی تا روحیه تخریب. تخریب در اصل اون چیزیه که تو بدون هیچ فکری، بدون هیچ گونه فیلتری اون رو ارائه میدی. بی پروا بودن اینه که با جسارت بری تو دل کار ولی بی نتیجه نذاری کار. در حین نقاشی عنصری رو جز ذهن خودم دخیل نمیبینم بهش. بیشتر میرم به سمت اینکه موزیک نمیخوام الان باشه، صدای شهر رو ممکنه بشنوم، صدای پنکه رو ممکنه بشنوم. اینی که من چجوری دارم جهان رو میبینم، من چجوری دارم زندگی رو میبینم، دارم دقت میکنم توی زندگی کردن. من تو خیابون که راه میرم صورت آدم ها رو همینجوری به مراتب هی دارم میبینم، احساسات خودم نسبت به اون صورت ها رو دارم میبینم، رنگ رو دارم میبینم، نارنگ رو دارم میبینم. اون احساسات میان در دستان من و بعد دستان من اون احساسات رو میکشن، سپس ذهن من، دید من، معقوله من اون معنا رو به اون میبخشه و فاینال میکنه کار. اگر صورت ها همه چیز در فیزیک مشخصه، شما این شکلی، من این شکلی هم، ایشون این شکلیه، ایشون این شکلیه، ایشون این شکلیه، اوشون این شکلیه، اوشون این شکلیه، ایشون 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 این شکلیه.